کمیته حمایت از ژورنالیستان قرارگاهش در شهر نیویورک روز 20 ایول سال 2023 در یک بیانیه ویژه قرار دادگاه اولی تاجیکستان در مورد منع فعالیت سامانه مستقل خبری پامیر دیلی نیوز و تشکیلات افراطی عنوان کردن آن را محکوم کردند. گلنوزه سعید، هماهنگساز برنامه‌های مربوط به اروپا و آسیای مرکزی در کمیته حمایت از ژورنالیستان گفت قرار مقامات تاجیکستان در مورد منع فعالیت پامیر دیلی نیوز و تمغه افراطی زدن به آن یک قدم منتظره تأسف‌بار در ادامه راه جنایت تلقی کردن هر نوع انعکاس مسائل مربوط به پایمال کردن حقوق انسان از جانب حکومت است. مقامات باید این قرار را بیکار و کوشش‌های پیوسته برای گرفتن پیش روی نشر گزارش‌ها درباره اقلیت پامیری را بس کنند. پامیر دیلی نیوز اساساً تحولات مربوط به ولایت مختار کوهستان بدخشان را پیگیری میکرد و به خصوص در انعکاس اعتراضهای ماه نوامبر سال 2021 و ماه مای سال 2022 خیلی فعال بود. صفحه های آن در فیسبوک 28000 آبونچی داشت. دادگاه اولی تاجیکستان فعالیت این نشریه را بر اساس درخواست دادستانی کل هنوز 14 ایون سال 2023 منع کرده است، ولی دادستانی کل در این باره تازه 19 ایول خبر داد. مقامات تاجیکستان در سالهای آخر برای سرکوب آزادی مطبوعات تحت تنقیدهای افزاینده سازمانهای بین المللی قرار گرفتند. در یک سال آخر بازداشت و محکوم به سالهای طولانی زندان شدن تقریباً 10 ژورنالیست و بلاگر تاجیک نگرانی ها را درباره وضع رقتبار آزادی مطبوعات و آزادی بیان در تاجیکستان خیلی بیشتر کرده است. ماه مای سال 2022 مقامات تاجیکستان موج نوع اعتراضها در ولایت مختار کوهستان بدخشان با استفاده از سلاح و نیروهای ویژه سرکوب کردند. در جریان سرکوب اعتراضها و بعد آن بیش از 30 نفر کشته و تقریباً 200 نفر از زادگان بدخشان دستگیر و به سالهای طولانی زندان محکوم شدند. بنا به خبرها به دست کم 8 نفر آنها حکم حبس ابد یا عمرباد دادند.